امروز میخوام یه نون شیرمال گردویی خوشمزه بهتون یاد بدم. یه نون شیرمال ساده است با بافت فوق‌العاده نرم، ولی ترکیب گردو، شکر قهوه‌ای و کرش و عطر دارچینی که تو کل خونه میپیچه این نون شیرمالو با بقیه متمایز میکنه. خیلی هم خوشمزه است. سلام، به همدیگی خوش اومدین. بریم سراغ آموزش این نون شیرمال خوشمزه. اول از همه مقدار آردی که توی دیسکریپشن برات نوشتم الک کن و توی ظرف گود اینجوری وسطش رو خالی کن. بعد شیر ولرم رو به وسط ظرف اضافه کن به همراه خمیرمایه و یه قاشق از شکری که برات توی دیسکریپشن نوشتم، یه قاشقش فعلا کافیه، اضافه کن و یکم همش بزن و درش رو ببند، بذار تو همون دمای محیط 5 دقیقه بمونه تا خمیرمایه به عمل بیاد. بعد از 5 دقیقه یه دونه تخم مرغ و وانیل و باقی مونده شکر رو اضافه کن و نمک رو هم به آرد اضافه کن و همش بزن، کم کم هم بزن تا خمیرت یه خورده شکل بگیره. اگه ویدیوهای قبلیمو دیده باشی، من کلا تو پخت نون حالا یا درست کردن خمیر یه لیوان از آردی که مقدار کل آردی که برات نوشتم و نگه میدارم و در آخر اضافه میکنم کم کم. وقتی خمیر یه خورده شکل گرفت اون یه لیوان آرد رو کم کم اضافه میکنم. این به این خاطره که میزان آبی که آردای مختلف جذب میکنم متفاوته و ممکنه که مثلا مقدار آردی که من نوشتم برند آرد من با برند آردی که شما میگیرید متفاوت باشه و میزان آبی که جذب میکنم متفاوته. این تو سفت یا شلتر بودن خمیر خودش تاثیر گذاره. واسه همین تو حین ورز دادن اون یه لیوان آرد نهایی رو کم کم اضافه کنید و ورز بدید. مثل من حالا مقدار دقیقی که برای من استفاده شد و استفاده کردم رو توی دیسکریپشن کامل براتون می نویسم. خمیر که جمع شد و منسجم شد، کره رو کم کم به خمیر اضافه کن و خوب ورز بده تا در نهایت یه خمیر صاف و لطیف و یک دست بهت بده. توی این مرحله وقتی کره رو به خمیر اضافه میکنی و ورز میدی، کره با دمای دستت آب میشه و ممکنه که حالت چسبناک خمیر داشته باشه. اینجوری مثل من با مشت بکوب و خوب ورز بده تا صاف و یک دست بشه. اگه دستگاه خمیرگیرم داری که خب این پروسه خیلی راحت تره. من خودم شخصا ورز دادن خمیر برام مثل یه جلسه تراپی میمونه و واقعا دوستش دارم. حالا خمیر رو چونه کن و توی یه دونه ظرفی که کفشو چرب کردی بذار و درش رو ببند، بذار تو دمای محیط 2 ساعت استراحت کن. تو این فاصله برای مواد وسط نون کره رو یه ذره با لیسک فشار بده و با گردوی خورد شده و شکر قهوه‌ای و دارچین که من حالا ادویه مخصوص استفاده کردم. ادویه من توش میخک و پودر زنجبیلم داره، ولی خب میتونی از دارچین به تنهایی استفاده کنی. خوب همش بزن با قاشق و بذارش کنار تا خمیرمون حاضر بشه. تو این فاصله اگه ویدیو رو دوست داشتی یادت نره چنل رو سابسکرایب کنی. من تو چنلم کلی دستور خوشمزه دیگه با هواپزم دارم و همچنین کلی دستور خوشمزه دیگه بدون هواپز. بعد 2 ساعت همینطور که میبینی خمیرمون حسابی ور اومده و حجمش 2 برابر شده. یکم هوای خمیر رو میگیرم و روی سطح آرد پاشی شده خمیر رو میذارم و با کاتر خمیر رو به 9 قسمت مساوی تقسیم میکنم. شما میتونید حالا این قسمتاتون کوچیک‌تر باشه یا بزرگتر باشه، فرقی نمیکنه، اون دیگه به سلیقه خودتونه. من به 9 قسمت تقسیم کردم. اینم بگم که اینجا نیازی نبود من آرد پاشی کنم، چون در نهایت خمیرمون که چسبناک نیست و اینکه آرد اضافی ممکنه که بافت خمیر سفت بشه. من اینجا قبل اینکه بخوام هر کدومو چونه بگیرم، آرد اضافیشو از زیرش پاک کردم و چونه گرفتم و گذاشتم روی سطح کار. همینطور که میبینی دوباره آرد اضافی رو کامل جمع کردم، چون نمیخوام اصلاً بافت این نون شیرمالم سفت و سنگین بشه. حالا هر چونه رو با وردنه به صورت گرد تقریبا نازک
بازش کنید و با پیتزا بر یا حالا کاتر اینجوری مثل من طرح راه فقط نصف خمیر رو طرح راه بندازین و از مخلوطی که درست کردیم، مخلوط گردو و شکر قهوه‌ای، به صورت اوریب و کج کناره خمیر همینجوری که تو تصویر میبینید بذارید و رولش کنید و اینجوری یه ذره بپیچونید و دو طرف رو خوب به هم بچسبونید و فیکس کنید. حواستون باشه که پشت و روش رو کامل فیکس کنید. خمیرهای آماده شده و رول شده رو توی سبد هواپز یا سینی فر همه رو بچینید. وقتی کل خمیراتون رول شده آماده شد، توی سبد هواپز یا سینی فر بچینید و روش یه دستمال بکشید، بذارید نیم ساعت مجددا استراحت کنه و کاملا پف کنه. هواپز یا فر رو بذارید حتما داغ شه. براتون درجه و زمان مناسب رو توی دیسکریپشن می‌نویسم. حالا قبل پخت با مخلوط زرده تخم مرغ و شیر خوب رومالشون کنید و بذارید تا بپزه. مخلوط یه زرده تخم مرغ با 2 قاشق شیر باعث میشه که هم نون شیرمالاتون بوی تخم مرغ نگیره، همین که خیلی صاف و یک دست رومال بشه. برای پخت توی هواپز من رو درجه حرارت 150 مدت زمان 25 دقیقه تنظیم کردم. پیش گرمایش دستگاه هم یادتون نره. برای پخت توی فر هم کامل تو دیسکریپشن براتون مینویسم. بله، بعد 25 دقیقه همینطور که میبینید چقدر خوشگل و طلایی شدن. حالا من برای اینکه نون شیرمالامون نرمتر بمونه روشو با کره تا موقعی که داغه رومال میکنم و این کار باعث میشه که نون شیرمالا حسابی نرم بمونه. میذارم خنک شه. برای بسته بندیشم اگر توی زیپکی بسته بندی کنید و هواشو کامل بگیرید تا 1-2 روز کامل نرم و تازه میمونه. در غیر این صورت میتونید فریز کنید و هر موقع که خواستید قبلش دوباره توی هواپز گرمش کنید. واقعا نگم از خوشمزگی و نرمی این نون شیرمال. عطر دارچین تو کل خونه پیچیده و اون طعم گردو و کره کاراملی شده نگم برات. حتما درستش کن.